به نام خدا. سلام، وقتتون بخیر باشه. این جلسه میخوام راجع به STM32CubeMX صحبت بکنیم. این نگاهی به وبسایت ST بندازیم. یه توضیحات کلی داده. میتونید اینجا این قسمت پکار به صورت آفلاین دانلود بکنید که برای هر دیوایس مورد نیاز است و خود نرم افزار که نسخه 423 فعلا به روز هست میتونید اینجا دانلود بکنید. خب خود نرم افزار هستش. خوبه که بدونید که مال خود شرکت ST هستش، یعنی مثل شرکت واسطی یا ثانوی اینو نزده. برای اینکه پروژه جدید ایجاد بکنیم نیو پراجکت، در ادامه تو این صفحه میتونیم یک جستجوی دقیق بکنیم از سخت افزاری که مد نظرمونه. من لیست کامل میدم بالا. ابتدا بدونید که ما میتونیم مستقیما یک مایکرو کنترلر خود شرکت ST انتخاب بکنیم یا اینکه نه بیام بوردی که تولید خود شرکت ST هست انتخاب بکنیم. اول بیایم راجع به خود میکرو صحبت بکنیم. انتخاب میکرو ابتدا بساکه میتونیم که اسم یک مدل میکرو کنترلر اینجا مستقیم سرچ بکنیم، مثلا STM32 مثلا F100 مثلا هرچی که میتونیم از این لیستی که نتایج رو برام آورده انتخاب بکنیم یا اینکه نه جستجوی پیشرفته داشته باشیم. اینجا بیایم واسه کور ببینیم که هسته آرمی که توی این به کار رفته چه کوری هستش، مثلا کورتکس M0 باشه، M3 باشه، M4 و M7. این یه راه سرچه. همچنین ما میتونیم اینجا بیایم سری ساخت میکرو اینجا انتخاب بکنیم که از سری F0 باشه، F1 باشه، F2، F3، F4، F7، H7، L0، L1 و L4. حالا در همین حد بدونید که سریای F1 و F0 و F1 سریای مینستریم هستن، قیمت مناسب و پرفورمنس اصطلاح متوسط. F4 و F7 های پرفورمنس هستن. H7 هم همینجور. سریای L هم لو پاور هستش، حالا هر کدوم با امکانات متنوع. میتونیم از اینجا سرچ فیلترمون رو اعمال بکنیم و لیست دیوایس رو اینجا ببینیم. یا دیگه این که نه بیام چیکار بکنیم، از سری ساختشون استفاده بکنیم. مثلا از سری F0 هایی که با یک شروع میشه، X1، X2، X8 که من خودم به شخصی بخوام سرچ اعمال بکنم یا مستقیم اسمشو سرچ میکنم، کورشو معمولا کاری ندارم و من از سریز انتخاب بکنم. میتونید حتی اینجا سرچ رو بر اساس پکیج داشته باشید، پکیج متنوعی که تولید کرده، چند پایه باشه، عدد آخرش تعداد پایه‌هاش. یا اینکه نه بگید من میکرو میخوام که فلان پریفرال رو داشته باشه، مثلا میکرو میخوام ایدیسیش 16 بیت باشه، اینجا تعدادشو میذارید مثلا چند تا داشته باشه بعد اینتر میکنید، فیلتر رو اعمال میکنید. یا اینکه میگید من به اصطلاح میکرو میخوام که حتما یو اس بی هاست داشته باشه، یعنی OTG ساپورت باشه. تا مثلا یو اس بی 2 میخواید یعنی مثلا HS باشه. خب براتون میکروها رو فیلتر رو اعمال میکنه. پس میتونید سرچ بر اساس پریفرال، بر اساس سری استاک، بر اساس پکیج، بر اساس هسته یا آرمش سرچ بکنید. ما با توجه به بردی که خریداری کردیم میکرو مد نظرمون این خواهد بود STM32 F103 VC که VC ویش مال اینه که حافظه فلش رو نشون میده و V تعداد پایه‌اش که 100 پایه است و C هم حافظه فلش که ما از این باز میکنم که ما از این لیست VC T6 رو انتخاب میکنیم. TOH داره که ما T6 روی میکرومون هم میتونیم بخونیم و مستقیم بزنیم. خب دابل کلیک میکنیم تا انتخاب بکنم. این نکته که فراموش کردم بگم اینه که ما میتونیم مستقیم بورد تولید خود شرکت ST انتخاب بکنیم که حالا وندر فعلا اینجا ارائه کننده فعلا خود شرکت ST هستش. بورد هایی که خود شرکت ST میزنه یه سری دیسکاوری هستش که حالت آزمایشگاهی داره و شما میتونی باش امکاناتی که میکرو کنترلر سری میکرو کنترلر داره رو متوجهش باش کار بکنه. اگزمپل داره، سری نوکلیو داره که بیشتر
سیاست بر این داره که مستقیم توی پروژه ها استفاده بشه، یعنی بورد رو شما بگیری پروگرام کنی و استفاده بکنی. و سری اِوالویشن بورد هم برای اینایی است که میخوان میکرو تست بکنن و ببینن که امکاناتش چیه، مشابه سری دیسکاوری. اینو سری نوع بوردتون انتخاب میکنین. همچنین اینجا میای سری تولیدی خود میکرویی که در اون بورد به کار رفته رو انتخاب میکنین. مثلا F4 سری بورده مثلا نوکلیو 144 اینجا براتون لیست میکنه که چه بوردایی داره. هر بوردی انتخاب بکنین اینجا پریفرالاشو نشون میده. ولی پریفرال خود بورده، این ربطی به میکرو کنترلر مستقیما نداره. مثلا نوشته که یه دونه باتن داره، اترنتش رو استفاده کرده، آی او رو آورده بیرون، ال دی گذاشته، یو اس بی مانیتور گذاشته نذاشته و از این چیزا. و اینجا میتونید انتخاب کنید به داخل پروژه. حالا بریم سراغ کار خودمون. پروژه‌ای که ایجاد کردیم به این شکل است. می‌بینید که شکل فیزیکی خود میکرو کنترلر رو اینجا گذاشته. LQFP 100 یعنی 100 پایه است. مدل خود میکرو نوشته. پایه‌ها رو از هر طرف می‌بینید. خب دست چپ می‌بینید که لیستی از پریفرال ها رو گذاشته. من میدلور رو فعلا ولش می‌کنم. پریفرال ها قسمت جانبی خود میکرو هستن. قابلیت های مختلف در اختیارتون میذاریم، مثل تایمرها که اینجا میبینید، تایمر تا 8 داره، مثل یو آرت و یوزارت هایی که داره. اینا البته اسینکرون نمیشن یو آرت ها، اینا قابلیت های اسینکرون هم دارن. مثلا واچ تاگ گذاشته. STIO RTC داره. RTC قسمتیه که به مدیریت کلاکش مربوط میشه. همچنین I2C داره، پروتکل دو سیمه دک داره. FSMC ربطی به نند فلش کنترلر ها داره. کن داره. ست ADC داره. میتونیم زیر مجموعه هر کدوم از اینا که باز بکنیم امکانات مورد نظرش رو ببینیم. مثلا اینجا میبینیم که هر کدوم از ADC ها قریب 15 تا کانال میتونن بگیرن، که حالا فقط ADC 3 که مثل دوتای قبلی کمتر داره. که اینجا مثلا با فرض که ما خواهیم ADC رو راه بندازیم، تیک رو میزنیم. برامون جایی دقت بکنین ADC 1 پینش رو روی مود ADC یا آنالوگ قرار داده. در همین کفایت میکنیم. من برش میدارم. این از ADC. بریم قسمت کلاک کانفیگوریشن. تو این صفحه تمام تنظیماتی که مرتبط میشه با کلاک ها و منابع کلاک که توی میکرو به کار رفته است. خوبه که بدونید که معمولا میکروکنترلر شرکت ST 3-4 تا منبع داخلی بیشتر ندارن. یکی که HSI به اصطلاح و HSI منبع کلاک داخلی خود میکرو هست ولی فرکانسش بالاست، یعنی تو رنج مثلا 8 مگ 16 مگ یا 4 مگ، حالا بسته به سری میکروتون داره. همچنین HSE که منبع کلاک خارجی محسوب میشه. این ای مال اکسترنال، این آی مال اینترنال. همچنین LSI داره نه LSE داره. شما میتونید فرکانسی های پایینی که تو مدل لو پاور یا مثلا RTC استفاده میشه میتونید از داخل تعیین بکنید یا اینکه از خارج تعیین بکنید، یعنی LSE باشه. باید بنویسید چقدر. همچنین واحد PLL میتونیم اینجا ببینیم که ضرب کننده داره، داش استفاده بکنید. توی ورود PLL سورس موکس مالتیپلکسری که داره میتونه که از HSI بگیره یا از HSE بگیره. اینجا میتونید دوباره ضریب اعمال بکنید، تقسیم ضرب داره. همچنین جلوتر بعد از PLL یه خروجی مستقیما برای USB گذاشته اگه بخواید استفاده بکنید، یعنی سوای از کلاک خود CPU کور میکرو هستش. بالاتر اومده سوای از اینکه PLL میتونه کار بکنه، این قسمت میگه که شما کلاک خود کور CPU سیستم کلاک رو میخواد از کجا بگیرید؟ از HSI میخواد بگیرید، از HSE مستقیما بگیرید یا اینکه از PLL CLK بگیرید، یعنی از واحد PLL خارج شده میشه. که حالا فعلا مثلا میتونیم PLL بذاریم. همچنین اینجا قسمت های اصلی میکرو که کلاک ها توش تقسیم میشه رو برامون آورده. یه نکته خیلی مهمی که خوب رعایت بکنیم برای خودش نرم افزار رو راهنمایی میکنه اینه که ماکسیموم کلاکی که روی هر قسمت از میکرو میتونیم داشته باشیم یا باید داشته باشیم رو
برام اینجا یادآوری کرده که اینجا میگه که 72 مگاهرتز بیشتر نباید بشه، که اگر ما بیشتر از 72 مگ هم اینجا بدیم حتما بهمون ارور میده. این امتحانم بکنیم که من اینجا ضرب کننده مثلا روی 16 بذارم، ماکسیمم 16. حالا میبینید که اصلا قسمت بعدی گفته 32 مگاهرتز، این شده 64، ارور گرفته، نمیذاره حتی کد جنریت بکنیم. همچنین اینجا ریز فرکانس هایی که به قسمت مختلف میکرو میرسن میتونید ببینید، کما که گاهن حالا بسته به سری ساخت میکرو و کورش و اینا میتونید کلاک ها رو ضریع بهش اعمال بکنید، مثل اینجا که میتونید ببینید کلاک ها فعلا تقسیم 2 4 الی 16 رو داره، همچنین یه ضرب هم داره. خب این قسمت کانفیگوریشن، هر چی تو قسمت پینوت، هر پریفرالی که فعال بکنید، مثلا به فرض من یو اس بی دیوایس رو فعال میکنم و یو آرت 4 هم روی مود ایسینکرون میذارم. توی کانفیگوریشن که بیاد میتونید اینجا تنظیمات مربوط به اون پریفرال یا حالا اون اصطلاح نرم افزار واسطی که منظورم میدلور هست که این وسط قرار دادید، میتونید تنظیمات مربوط به اون رو انجام بدید که اینجا میتونید روش کلیک بکنید یو آرت 4. اینجا میتونید تنظیماتش رو انجام بدید. روی NVIC میتونید اینتراپت هایی که مرتبط با این پریفرال هست رو انجام بدید. همچنین تو DMA اگر DMA ساپورت بکنه پریفرال میتونید تنظیمات DMA اون رو انجام بدید. این هم مثل UART هستش، فقط متا تنظیمات USB رو خواهد داشت. و این قسمت سیستم توی همه مشترک هست، یعنی شما چه بخواید چه نخواید GPIO NVIC RCC و DMA رو میتونید کانفیگ بکنید. RCC تنظیمات مربوط به کلاک هستش و خود سیستم که با چه ولتاژی کار بکنه و از این دست چیزا. اینجا دیلیه که موقع راه افتادن میکرو داره از ما میپرسه. GPIO شما میتونید اینجا خلاصه ای از پینوتی که ست کردید توی صفحات اول رو ببینید. قسمت پاور کانسامپشن کلکولیتور میاد براتون، میتونه محاسبه بکنه که میکروی شما توی اون مود کاری که مد نظرتونه، مثلا مود رام و اینکه تغذیهش رو از ویباس بگیره، یعنی تغذیه مستمر باشه یا از باتری باشه، و اینکه مثلا چه پریفرال های روشن باشه، خاموش باشه و چه فرکانسی کار بکنه، میتونه براتون به صورت تقریبی محاسبه بکنه که چه جریان مصرف خواهد کرد. خیلی به درد بخوره یه جایی که مصرف جریان براتون حائز اهمیت. همچنین اینجا بدونید که لینکی از سامری، یعنی خلاصه دیتا شیتی که شرکت ST ارائه کرده رو میتونید مستقیما اینجا بزنید و دانلود کنید. با فرض اینکه ما کارمون رو کردیم، کدامون رو جنریت کردیم، میتونیم خب با فرضی که تنظیماتمون رو انجام دادیم، حالا میخوام کد جنریت بکنیم. چیکار بکنیم؟ ابتدا که پروژه باید سیو بکنیم، تو ستینگ بیام اینجا یه آدرس بهش بدیم، مثلا پروژه تست 1 دسکتاپ، مثلا این پروژه تست 1 ایجاد میکنم. اینجا میگه تول چین یا این کامپایلر رو، محیط دیولپمنتتون چیه، انوایرمنتتون چیه که ما از کل 5 داریم استفاده میکنیم. خب میتونیم مثلا برای تمام کامپایلرها میتونه کد جنریت بکنه. این تیک میگه که فعلا می کار نداریم، ولش کن. کد جنریتور وقتی شما کد جنریت میکنید، مثل لایبرری استاندارد، مثل لایبرری حل یا حالا مثلا لایبرری واسطی که استفاده بکنید، میتونه براتون چیکار بکنه؟ میتونه کپی بکنه تمام لایبرری که استفاده کردید. من خودم اینو پیشنهاد میکنم اینو گزینه اول بشه، یا اینکه نه، چیزایی رو و معمولا دستکاری نمیشه رو رفرنس بده، آدرس بده، چیزایی که تغییر پذیره و شما اضافه میکنید، چیزایی که نیاز داره رو فقط کپی بکنید. من به نظر همون اولی باشه بهتره. این میگه که این تیک میگه که قسمت های پریفرال های میکرو که اینیشالایز داره، یعنی راه انداز اولیه داره، رو به صورت فایل .c.h جداگانه ارائه بکنه. همچنین میتونید هر بار که کد جنریت میکنید از نسخه قبلی بکاپ بگیره براتون. این میگه که کدی که شما نوشتید
داخل پروژه موقعی که دوباره دارید کد جنریت میکنید براتون نگه داره یا نگه نداره. پیش‌فرضش اینه که نگه داره. و اینکه کد قبلیتون اصلا پاک بکنه یا نکنه. خب از اینکه اوکی رو بزنیم، پروژه رو برامون سیو میکنه. پراجکت جنریت کد رو که بزنیم شروع میکنه کد رو ساختن. بعد از اینکه تمام شد میتونید بزنید اوپن فولدر کنه، یه فوشه پروژه باز کنید که نخ باز کنه. خب میبینید که براتون پروژه رو ساخته. نگاه کنید کد رو ساخته، همچنین اینیشیالایزر رو اضافه کرده، مین رو براتون درست کرده و اینیشیالایزر که نیاز داشته رو اونجا نوشته. این از این نکته‌ای که من اشاره کنم اینه که اون پک هایی که بهتون گفتم رو چجوری نصب بکنیم. از اینکه آپدیت میتونید تنظیمات اینجا پروکسی اد بکنید یا اینکه برید که پروژه دانلود بکنه. همچنین اینجا توی اینستال نیو لایبرری چک فور آپدیت بهتره. بررسی میکنه ابتدا به ساکن که شما از پک هایی که نصب کردید و خود نرم افزار آیا براش آپدیتی اومده یا نیومده. که برای همینجور که داریم میبینیم میگه نسخه 4.22.1 اومده. برای باید چک مجدد میزنم یه بررسی دیگه بکنم. 4.23 اومده همون که تو سایت دیدیم و میگه که پک سری میکروی F3 STM32CubeMX این آپدیت براش اومده، نسخه 1.9 اومده و همچنین L4 برای 426 مگابایت آپدیت اومده. من پیشنهاد میکنم که از اینجا دانلود نکنیم، همون سایت که تو نشون دادم از همونجا دانلود بکنیم و این شورتکاتش هستش. این قسمت لایبرری منیجره. عنوان نرم افزار فقط آپدیت ها رو نشون میداد. اینجا نه، شما میتونید که چه نسخه‌ای نصبه و میتونید پاک بکنید، میتونید جدید رو نصب بکنید، ببینید که چه نسخه‌ای تا ارائه شده، جزئیاتش رو ببینید. همچنین به فرض اینکه مثلا شما پک رو لوکال دانلود کردید میتونید فرام لوکال بزنید، فایل زیپ دانلودی رو بهش برید و شروع میکنه به نصب کردن. پک ها رو هم بخواید براتون میارم. خیلی ممنون، وقتتون بخیر باشه و خدا نگهدار.